اکنون بینما تو شادی و خرسندی، چون زیشترین کار دنیا کردی. اشاره به انگشت نمایند سویت، یک عمر گویند تو قاتل فرزندی. اصلا تو نمی گفتی یک پند مرا، خاموش بودم میزدی هر چند مرا. با مهر و نوازشت به سویم بار، تو ای پدرم نکردی لبخند اصلا. دام ماندی چو دشمن برایم آته، چون بره تو بستی دست و پایم آته. کردم زاری و التجا هم نرسید، بر گوش کرد آه و نوایم آته. بیرحم چرا زنده پوستم کردی، انگشت نمای خویش و دوستم کردی. تا که نشوند آگه از کرده ای تو، بردی و به آشخانه رستم کردی. آته تو مرا در تگ آفتاب کشتی، زخمین و فگار و زهر و زرداب کشتی. در گرمی روز مثال یک ماهیچه، پوستم کنده تشنه و بی آب کشتی. خود را که تو طعنه‌سار مردم کردی، این زندگی را در نظرم شوم کردی. با یک دو خطای کوچکم ای پدرم، من را ز حیات خویش محروم کردی. ایمان خودم فقط به یزدان دادم، آسانم بود که جان به جانان دادم. مانند یتیم بینوا و تنها، در فرشک آشخانه من جان دادم. اکنون که دیگر خاک مرا می بوید، یک عمر دیگر تو از منی می گوید. از مرقد من هر بهار زیبا، تنها سبزه به جای من می روید. افسوس نرسید بر تو زورم آته، کردی ز حیات خود دورم آته. تو بهر دعا و دیدنم تا هستی، هرگز نبیا بر سر گورم آته. هرگز نبیا بر سر گورم آته.